वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा या रब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा این برای تو. فقط بذار یه تلفن بزنم. باشه تو این ساعت رو بده به من میذارم تلفن بزنی. آره بده گوشیو. بده به من. دیوونه شدی؟ آقا همین الان باهات دعوا نکرد مگه؟ سر یه فرصت مناسب گوشیو بهت میدم. ولی الان من باید حرف بزنم. هی با تو هم. هی کجا داری میری؟ الو رافع تو کجایی؟ کجا میتونم باشم؟ منتظر آقا دوماد عروس آینده شما هستم. راستی شما کجایی؟ اینجا همه منتظرتونن. بذار باشن. تو فقط ببین و تماشا کن. من که هیچی نفهمیدم. اشکال نداره. خیلی زود میفهمی. راستی رافع یه سوال دارم ازت. این تمنا خانوممون چقدر خوشحال به نظر میرسه؟ خیلی خوشحال. انگاری لبخند یه بخشی از صورتش شده. واقعا؟ دختره یه بیچاره. ولی خیلی زود این لبخند از چهرش پاک میشه. اونم واسه همیشه. دختره یه بیچاره. من خیلی برات متاسفم تمنا. آبجی شمیم بالاخره عروستون رو نشون میدی یا نه؟ مام دلمون میخواد عروس پسرتو ببینیم. آبجی رشیده خب الان نمیتونم نشون بدم. یعنی چی؟ چرا نمیتونی نشون بدی؟ مگه خونه نیست؟ نه منظور من اینه رفته آرایشگاه واسه همین. ولی خیلی دیر شده پس کی میاد؟ شما یه کاری کنید آبجی رشیده اونجا بشینین اونو الان است که برسه. خیلی خوب جونم. بیلو پسرم یه لحظه بیا. چی شده مامان؟ مثلا امروز دومادیمه نمیذاری راحت بشینم. تو زمانی دوماد میشی که عروست بیاد اینجا. یعنی چی؟ مگه حسنا کجاست؟ نمیدونم واسه همینم منم نگران شدم. همه مهمونا در موردش پرس‌وجو میکنن. گوشیش هم خاموشه. تو به دفترش زنگ بزن سراغشو بگیر سری. بیلو داری به چی فکر میکنی؟ برو زنگ بزن. باشه زود باش میرم. برو. مشترک مورد نظر در اساس نمیباشد. لطفاً بعدا تماس بگیرید. از اونجا هم بگیر. برو. چی شده ماما؟ نگران به نظر میرسی. خب نگران کننده است دیگه. آخه چرا خانواده دوماد هنوز نیومدن؟ ببین دخترم،
مدیر تالار بهم گفت که تا ساعت 10 تالار رو تخلیه کنم. همه مهمونا منتظرن. مامان جان، علی که یه آدم عادی نیست. اون دوست و آشنا خیلی زیاد داره. این که درسته، اما یه بار بهش زنگ بزنی بد نیست. باشه، من خیالم راحت میشه. مشترک مورد نظر در دسترس نمیباشد. لطفاً بعدا تماس بگیرید. مینا، چی شده؟ مامان، ممکنه شارژ گوشیش تموم شده باشه. بالاخره یه عالمه بهش زنگ میزنن. شما نگران نباشین، اون میدونه کی باید بیاد. بالاخره خودش این تالار رو رزرو کرده. باشه. چی شده؟ نگران به نظر میای. نه چیزی نیست رافه. مامان به خاطر عروسیم یکم غمگینه. شما چرا ناراحتی خاله جون؟ من اینجام، پسرت. سلامت باشی. عریبا جون، یه سلفی با من بگیری. حتما. عریبا جون، ما شنیده بودیم شما با علی ازدواج میکنین، درسته؟ راستش اینجور حرفا پنهون نمیمونن. اصلا اونطور که شما فکر میکنید نیست. اما چهرهتون که یه چیز دیگه میگه. داری از حدت میگذرونی. ای بابا، شما ناراحت شدین؟ راستش در هر صورت زوج تمنا خانم با علی خیلی زیبا به نظر میرسه. نمک رو زخمش پاشیدی. کسی اینجا هست؟ کسی اینجا هست؟ من از اینجا باید بیام بیرون. اوی، تو نمیتونی آروم بشینی؟ تمام کلانتری گذاشتی رو سرت. تو بهم گفته بودی که میذاری تلفن بزنم. گفته بودی یا نگفته بودی؟ آی ای آقا پسر چی میگی؟ چرا سر صدا میکنی؟ آقا داره الکی سر صدا میکنه. اگه اجازه بدید یه چند ساعتی سلول انفرادی بندازمش. این از من ساعتمو دزدید. شما ببینین، این گفته بود بهم گوشیشو میده ولی الان از حرفش برگشته. این چی میگه؟ ساعتش ازش گرفتی؟ آقا داره دروغ میگه. شما که میدونید من کجا و رشوه کجا. آره خیلی خوب میدونم. چی؟ جناب سرگاردین داره دروغ میگه. داره دروغ میگه. لطفاً بگردینش. مأمور قانون همیشه راست میگه. تو ساکت باش. تو هیچ میدونی که میتونم برات پرونده درست کنم که 1 سال که چرز کنم 2 سال اینجا بمونی، نتونی از اینجا جون بخوری؟ منو نمیتونی اینجا نگه داری. تو منو نمیشناسی. من اون بالایی رو خیلی خوب میشناسم. پیش جناب سرنگ ازت شکایت میکنم. راست میگی؟ تو هنوز نمیدونی من چقدر قدرتمندم. من تو این شهر خیلی ها رو میشناسم. زندگی رو برات جهنم میکنم، مطمئن باش. ای مأمور. بله قربان. یه بار دیگه صداش در اومد اونقدر بزن مثل سگ زوزه بکشه. واسه من میخواد بره پیش سرهنگ شکایت کنه. داره بابا جون، تو که هیچی بزرگتر از تو هم نمیتونن کاری کنن. الکی برای خودت دردسر درست میکنی. یه امشب رو یه جوری تحمل کن، وگرنه خیلی پشیمون میشی. من شما رو راحت نمیذارم. بهشون میفهمونم با کی طرفم. من به اینا میفهمونم. چرا دردسر درست میکنید؟ بله جناب سرگرد، همه چی تحت کنترله؟ آره بله همه چی تحت کنترله. شما نگران نباشین. اما خانم اما چی؟ همه چی خوبه درسته؟ نه خیر، خیلی مسئله گنده ای نیست، اما برادرزادتون خیلی منو داره تهدید میکنه. تهدید؟ چه جور تهدیدی؟ همین که
به اون بالایی شکایتمو میکنه و به رسانه هم این موضوع رو میرسونه. اگه بیرون بره و همچین کاری انجام بده، شما که میدونین این همه رو من به دستور خودتون انجام دادم خانم. جناب سرگرد، شما چرا نگران شدی؟ من هواتونو دارم. اصلا همچین چیزی نمیشه. صحیح میفرمایین، اما ای بابا جناب سرگرد، من که گفتم هیچ اتفاقی نمیفته. ببینین، اول اینکه اون همچین کاری نمیکنه، درسته؟ و دوم اینکه فرض کنیم اگه همچین کاری هم کرد، شما شغلتون رو از دست نمیدین. اینو من براتون تضمین میکنم. و یه چیز دیگه، اون پولی که تا به حال بهتون دادم فکر کنم براتون خیلی زیاد باشه. و در ضمن شما میتونین بگین که همه اینا فقط یه سوء تفاهم بود. خیلی ساده. بله اینو که کاملا درست میفرمایین، ولی یه چیزی رو من درست متوجه نشدم. شما دقیقاً شب عروسیش اونو چرا گرفتارش کردی؟ اون بیچاره خیلی نگرانه، مثل مرغ سرکنده شده. جناب سرگرد، هرچی بهتون گفته شده لطفاً همونو انجام بدین. فهمیدین؟ بله هرچی شما امر بفرمایید. خداحافظ. دو قرون بهم پول داده و چه امر و نهیم میکنه این زنه. یه ذره باهوش باش. من معذرت میخوام علی. من هیچ وقت نمیخواستم همچین کنم، ولی چی کار کنم؟ اگه این کارو نمیکردم تو با تمنا ازدواج میکردی که تا وقتی زندم همچین اجازه‌ای نمیدم. امروز خیلی زیبا به نظر میرسی. نمیشه نگات نکرد. خیلی خوشحالی نه؟ آره، خیلی خوشحالم. من تو زندگیم هر چی که خواستم تقدیر اونو سر رام قرار داده و امروز من به عشق زندگیم میرسم. خب تو بگو، چرا خوشحال نباشم؟ آره، اما گاهی خوشحالی آدمو چشم میزنن. واسه خودت یه اسپند دود کن. آقا، واقعا اون جنس تو ماشین برای شما نبود؟ شما هم به من اعتماد نداری؟ آن جنس مال من نبود. برام پاپوش درست کردن. آخه اگه برای شما نبوده، پس چطوری تو ماشینتون اومده؟ حسنا، من واقعا نمیدونم چطوری تو ماشینم اومده. واقعا نمیدونم. لعنت بهش. الان چی کار کنیم؟ ها؟ چطوری بریم بیرون؟ بیاین غذا بخورین. وای! بیا علی آقا! کجا میری؟ برو تو ببینم. وای نه! هی! نه لطفا کاریش نداشته باشین جناب سرگرد، خواهش میکنم. من معذرت میخوام. تو چرا معذرت میخوای دختر؟ ببین پسر جون، دوباره این دختر نجاتت داد. هی! این دختر نجاتت داد، یادت باشه. گوش کن دختر، به این عشقت بگو اگه دوباره تکرار بشه جنازه هر دوتون از اینجا بیرون میاد. فهمیدی؟ اینو بفهمی. گروبان گارسیا.
مثلا جوونی در قاف کن بیا. تو آوانشو پس میدی. آروم باشی لطفا. اون غذا رو بخورید ولی یه قلوب آبم بهتون نمیدم. چیزی نیست. چیزی نیست. چیزی نیست. آقا ماجد پس کی عقد جاری کنیم؟ جناب عاقد جناب عاقد شما حالا شیرینی بخورید، عروس داره حاضر میشه. از کیه که دارید میگید عروس داره حاضر میشه؟ ببینین خواهر، من یه جای دیگه هم باید برم واسه عقد. اگه فکر میکنید که عروستون نمیاد من برم یه جای دیگه برای این کار. از اولش هم خیلی دیر شده. آقای عاقد این عقد بیلوه، یه خورده منتظر باش. ببین بیلو، من به خاطر حرف تو بود که اول اومدم اینجا. اما خب عزیز من، برو اول عروستو پیدا کن، بعد تو هر وقت بهم زنگ بزنی من خودمو میرسونم. آبجی شمیم چی شده؟ چرا عاقد بدون خوندن خطبه عقد رفت؟ نه اینطور نیست. یه کار مهمی داشتن. یه جای دیگه هم باید برای مراسم عقد میرفتن. شما بفرمایید. از علی هیچ خبری نیست. گوشیشم خاموشه. نکنه مامان شما چی میخواین بگین؟ نکنه که اون فریبت داده. مامان علی اینجوری نیست. بدین من بهش زنگ میزنم. شما چرا به ناهید خانم زنگ نمیزنین؟ خاله شما نمیشناسینش؟ اون عمه علیه. من یادم بهتون گفته بودم. تعجب میکنم هنوز با خانواده علی آشنا نشدین، به عروسی با دخترتون رضایت دادین؟ رافع تو نیاز نیست که خیلی نگران باشی. علی الان میرسه. شاید ساعت رو ندیدی. ساعت 9. تو شماره عمه علیو به هم بگو، بهش زنگ میزنم. شما خوبین؟ لطفاً نگران نباشید. همه چی درست میشه. شما چرا نذاشتین من با این حرف بزنم؟ شما اگه میذاشتین حرف بزنم بعد چی کار میکردین؟ ها؟ اینجا کلانتریه و ما به چشم اینا مجرمیم. من مجرم نیستم. چطوری میتونید ثابت کنید؟ ما بدجوری اینجا گیر افتادیم و هیچ کس هم باورمون نداره. پس شما چی میخواین؟ که من دست رو دست بذارم و بشینم؟ نمیدونم الان تمنا چه فکری میکنه. چقدر نگران شده. شما چقدر خوششانسین که یکی هست که شما رو میخواد. یکی که بهتون اعتماد میکنه. فقط منم که نمیتونم بیگناهیمو ثابت کنم. حسنا اصلا نگران نباش. من کنارتم. به خانوادت میگم و به اونا ثابت میکنم که هر اتفاقی افتاده مسئولیتش با من بوده و تو هیچ تقصیری نداری. من نمیذارم کسی بهت حرفی بزنه. قول میدم. باور کن.
وایسا، من حرف میزنم. الو. سلام. این شماره ناهید خانومه؟ آره منم. شما کی هستی؟ من مامان مینا هستم. کدوم مینا؟ من مینایی رو نمیشناسم. ببخشید من فراموش کردم. شما اونو به اسم تمنا میشناسین. کدوم تمنا؟ من کسی به اسم تمنا رو نمیشناسم. این چه حرفیه میزنی خواهر؟ تمنا بازیگر مشهور فیلم هاست. عروس آینده تونه. ما توی تالار منتظر هستیم. شما کی میایین دنبال عروس؟ شما عقلتون رو که از دست ندادین. عروس؟ تالار؟ ما هیچ تالاری نمیایم. شما فهمیدین آره؟ و اگه چیز دیگه به این شماره دیگه زنگ نزنین لطفا. دیگه به هم زنگ نزنین. مرسی. اما خواهر حال خوشم رو خراب کرده. بی خیال بابا. یعنی چی؟ آبجی شمیم، شما که میدونین خیلی دیر وقت شده. حداقل غذا رو بکشین، خیلی گرسنمون شده به خدا. من اینجا نگران نشستم و تو به فکر سیر کردن شکمتی؟ خب بهمون بگو نگرانیت چیه؟ چی میخوای بگم؟ به هر حال فکر نکنم امشب پسرت عروسی کنه جونم. پاشو بریم آقا، اینجا که خبری از غذا نیست. پاشو. تو چی کار کردی؟ همه مهمونا دارن میرن. پس چی کار میکردم؟ میشستم به حرفاشون گوش میدادم؟ مامان چی شده مامان؟ ناهید خانوم چی گفتن؟ چی شده مامان؟ اونا نمیان. یعنی چی؟ من از اول میدونستم. گفتم این پسر مشکوک میزنه، ولی تو حرفمو باور نکردی. ببین عاقبتش چی شد. مامان مگه چی گفتن؟ علی کجاست؟ من نمیدونم علی کجاست. عمه اون گفت که من مینا رو نمیشناسم. مامان شما مینا گفتین، اون حتما فراموش کرده. من اینجا همگی تمنا میشناسه. آره منم گفتم که مینا همون تمناست، ولی اون گفت که اینجا هیچ دامادی در کار نیست. اونا نمیان. مامان شما هنوز بیداری؟ چی کار کنم؟ از هیجان زیاد خوابم نمیبره. شما میدونین علی چرا هنوز برنگشته؟ خب باید بگم اون امشب بر نمیگرده اینی. اما چرا؟ به خاطر اینکه اگه بخواد بیاد مستقیم میره پیش اون تمنا که من اینو هرگز اجازه نمیدم. مگه اونو کجا فرستادین؟ به اینی تا به امروز که اصلا نگرانش نبودی، اما امشب خیلی نگرانشی. آره مامان من نگران اون نیستم، بلکه نگران شما. این کارایی که شما میکنین امروز نه یه روزی فاش میشه. بعد
وقتش چه اتفاقی میفته بهش فکر کردی؟ ببین عزیزم، ناهید هیچ وقت کاری رو بدون فکر و دقت انجام نمیده. من الان هر کاری رو میکنم به خاطر خودت و به خاطر خودم میکنم. اگه اون دختر تو این خونه میومد تو 2 روز، فهمیدی؟ تو 2 روز تو و من رو از این خونه بیرون مینداخت. تو باید الان ازم تشکر کنی که دارم انقدر تلاش میکنم برات. آره ولی مامان لطفاً انی، لطفاً. من الان حالم خیلی خوبه، خرابش نکن دیگه. مامان شما این گوشی رو بدیم من بهشون زنگ میزنم. باشه خوبه، هر جور صلاح میدونین. من فقط واسه این گفتم که نمیخواستم اشتباهی مرتکب بشین. چی شد؟ گوشیش خاموشه؟ نه. پس چی؟ چرا حرف نزدی؟ گوشی رو قطع کرد. این کیه زنگ میزنه؟ اون دختره، تمناست. پس چرا قطع کردین؟ باهاش حرف میزدی؟ نه خیر اینی، به هیچ وجه نمیخوام اصلا. همین الان وقتشه که هرسش بدی. اومده بود با من رقابت کنه، دختره پر رو. اون باید بفهمه که ناهید خانوم کی هست. من 2 دقیقه دیگه میام، باشه؟ ای خدا، الان چی میشه؟ الان به مهمونا چی جواب بدیم؟ چی بهشون بگیم؟ من میدونم اینا همش نقشه اون ناهیده. اون نمیخواد که با علی ازدواج کنم. تو دیوونه شدی؟ هنوز از اون پسر دفاع میکنی؟ اون آدم اصلا برای من و تو هیچ آبرویی نذاشته. مامان دارم بهتون میگم علی هیچ تقصیری نداره. حتما اون ناهید یه کاری کرده. آره واقعا؟ مگه اون بچه کوچولوه که تو اتاق زندونیش کنن ها؟ الان چی کار کنیم؟ حالا این مهمونا چی میشن؟ بهشون چی جواب بدیم؟ مامان دارم بهتون میگم همچین چیزی نیست. علی حتما یه مشکلی براش پیش اومده. به نظر من خاله راست میگه. علی تو رو فریب داده. دیگه دیر وقت شده. شما که گفته بودین عمتون پیداتون میکنه. حالا کجاست؟ چرا نیومدن؟ نمیدونم چه اتفاقی افتاده. مثلا امشب عروسی من بود. نمیدونم تمنا چقدر نگرانه و پیش خودش چه فکری میکنه. همه مردم بهمون میخندن. نمیدونم اون الان در چه حالیه و کجاها دنبالم گشته. ولی علی آقا یه چیزی هست. اگه این مواد مال شما نبوده پس حتما یکی براتون احتمالاً پاپوش درست کرده. من هیچ دشمنی ندارم. من واقعا هیچ دشمنی ندارم. نمیدونم کی اونا رو تو ماشین من گذاشته. نمیدونم، ذهنم هم کار نمیکنه. شما به من شک داری؟ شما به من اعتماد نداری؟ اگه من بهتون اعتماد کنم بقیه هم اعتماد میکنن؟ ها؟ خانواده من به من اعتماد میکنن؟ دایی جونم به هم اعتماد میکنه؟ نمیتونه اینو تحمل کنه. بله ناهید خانوم.
الو رافه، بگو مراسم چطور پیش میره؟ شما کجایی؟ الو عمه ناهید، شما کجایین؟ علی کجاست؟ ما همه اینجا منتظرتونیم. مینا، مامانت بهت چیزی نگفته؟ چیو بهم نگفته؟ من چیزی نفهمیدم. بعضی وقتا که خیلی باهوشی، ولی الان یه حرف ساده رو نفهمیدی. از اینجا هیچ کسی نمیاد. اما چرا؟ واسه اینکه علی یه جایی رفته و اون اینو گفت که با تو عروسی نمیکنه. مینا، به هیچ وجه. علی هیچ وقت اینو نمیگه. من الان باید باهاش حرف بزنم. دیوونه شدی؟ بهت گفتم که اون خونه نیست. عمه اون کجاست؟ ما همه اینجا منتظر دومادیم. من خیلی خیلی برات متاسفم تمنا. من واقعا شرایط تو درک میکنم، اما چی کار کنم؟ خب ما نمیتونیم اونجا بیایم. خب چطوری بیایم وقتی دوماد نیست؟ پس تو یه کاری کن، برو خونه. آفرینه. الو الو الو، چی شده مینا؟ چی گفتن تمنا؟ چی شده دخترم؟ مینا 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 دخترم، چی شده عزیزم؟ تمنا مینا خدای من. تمنا، مانعت شده بودم مگه نه؟ بهت گفته بودم دشمنی با من به ضررت تموم میشه. حالا باهاش روبرو شو. اکرم، خیلی قهوه خوشمزه‌ای درست کردی، دست درد نکنی. داداش شما اینجا نشستین؟ من داخل دنبالتون میگردم. میدونی داداش ماجد، نمیدونم دخترم حسنا کجا مونده، اما تو باور کن دختر من اینجوری نیستش، اونجوری که زن داداش شمیم میگه. من حالتون رو درک میکنم. ممکنه حسنا نخواسته با بیلو ازدواج کنه، واسه همین خونه رو ول کرده رفته. نه داداش ماجد، من دخترمونو خیلی خوب میشناسم. اون خیلی دختر فداکاریه. اون حتی حاضره به خاطر ما جونشم بده. اگه همچین چیزی بود حتما به من میگفتش. دخترم به خاطر حرف من داشت با بیلو عروسی میکرد. نمیدونم داداش، اما جلوی همگی آبرومون رفت. تو رو خدا داداش ماجد، ما رو ببخش. حالا این حرفا چه فایده ای داره؟ شما بیاین داخل و غذا بخورین. نه داداش ماجد، من نمیتونم غذا بخورم. هر وقت حسنا دخترم اومد اون وقت غذا میخورم. راستش داداش، من فکر نمی کنم حسنا بیاد. اون باید بیاد، حتما میاد. دخترم میاد پیشم، میدونم. مامان تمنا چی میگفت؟ چی میخواد بگه؟ همین دیگه که علی کجاست؟ ما همه منتظر دومات هستیم و خدای من، بیچاره، حتما خیلی تحقیر شده. چرا؟ تو چرا واسهش اینقدر ناراحتی حالا؟ من چرا براش ناراحت باشم؟ من میگم که علی رو هر جایی که فرستادین اون که دوباره برمیگرده و میاد ازتون میپرسه که به تمنا چی گفتین و فکر کنین اگه تمنا همه حرفاتون رو بگه چی؟ من فکر نمی کنم همچین چیزی بخواد اتفاق بیفته. بعد این همه تحقیر شدن من حتی فکر نکنم بخواد قیافه علی رو ببینه، چه برسه که بخواد با اون حرف بزنه حتی. مامان شما اینطور فکر میکنی، اما
اما اگه علی واقعیت رو بهش اثبات کرد چی؟ نه عزیزم نه. من همچین اجازه ای رو نمیدم اصلا. من نمیذارم که علی و تمنا بخوان همدیگر رو ببینن به هیچ وجه. مامان لطفاً انی کافیه دیگه. خیلی خستم. منم باید بخوابم دیگه. شبت بخیر. مامان بیا آب بخور. این چیه دیگه؟ برو زهر بیار بخورم. مامان تو ناراحت نباش، حسنا پیدا میشه. تو واقعا چه فکر میکنی؟ فکر میکنی من به خاطر حسنا ناراحتم؟ به من باشه که اون دختره باید بره به جهنم. من از این ناراحتم که بعد از این افتضاح چطوری تو این محل زندگی کنم من. کجا داری میری؟ میرم دنبال حسنا بگردم. مثل این که عقلتو از دست دادی. داری دنبال یه فراری میگردی؟ برای ما اون دختر مرده. مامان تا وقتی انتقام این آبروریزی رو ازش نگرفتم اینجوری ولش نمی‌کنم. نه پسرم، دیگه ما با اون هیچ ارتباطی نخواهیم داشت. ایشالله که بره به جهنم. تو نمیری دنبالشا، بهت گفته باشم من. مامان پس این بی‌آبرویی که شده رو چیکارش کنیم؟ همه مسخرمون میکنن. تو اگه اونو پیدا کنی بیاری آبروریزیمون کمتر میشه پسر. نه خیر، من اون حسنا رو تو اون خونه واسه یه لحظه نمیتونم تحملش کنم پسر. این که عروسم بشه رو کلا فراموش کن. ولی مامان جون منو قسم بخور اگه بری دنبالش بگردی جنازه منو میبینی تو خونه پسرم. قسم بخور که نمیدی. ای دختره نحس و بدشگون. वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना